I don't mind saying I rolled out of bed and I rolled up. Ooh, stretch my back and legs. Well, now what did the younger me become? I make some coffee and a plan, and I decide on oats and eggs. Blow my cares away. Ooh, he pays me for the things that come. Lisa, آه خوبه. کجا رفتی؟ ها؟ ساعت 4 صبح منو بیدار کرده که میخوام بیام خونه، چون شبا میره بیرون. هوای ابری بارونی یه مدلیه که دلت میخواد زیر پتو کنار بخاری توی اون هوای سرد و نور کم به خواب و تنبلیت ادامه بدی. لیسا خانومم که ما رو ساعت 4 صبح بیدار کرد که در باز کن، میخوام بیام تو. از اون برم بعد میبادم به جوجه اردک ها غذا میدادم. خلاصه سعی کردم مغلوب این هوا نشم و چون قرار زیاد از این روزا داشته باشیم نباید که تبدیل به عادت بشه برای تنبل بودن. خلاصه که اومدم گفتم بذار برنامه هامو بنویسم، یه سری کارهای مختلف دارم برای امروز. بلوگیاه هام که کامل داره یخ میزنه باید ببرمشون داخل خونه و یه سرم میرم گلخونه چون میخوام بپرسم که چه گلوگیاه هایی میتونم بکارن، درخت ها و فلان کارهایی که میشه الان تو این فصل کرد. پنیر میخوام درست کنم با اون همه شیری که گرفتم از عمو رحمان و خب آره همین. شاید هم آخر سر یه سر رفتیم بیرون، نمیدونم، احتمالاً بارون بیاد، قشنگ ابرا پرن. سر کوچه خیلی قشنگه. اومدم این گلخونه پرسجو کردم راجع به گلوگیاه هایی که الان میتونم توی این فصل بکارم و کلا کارهایی که میتونم برای باغ و مزرعه بکنم. کلا اینکه از بزرگترین آرزوها و فانتزیام اینه که یک گلخونه بزرگ داشته باشم، یک کلکسیون از گلوگیاه های مورد علاقم. خیلی دوست دارم که به این رویام برسم. دیگه اومدم و یکم اطلاعات گرفتم و کلی عشق دارم میکنم از دیدن این گلوگیاه ها و دوست دارم همشو بگیرم واقعا همین الان. خوش اومدید به آشپزخونه. اینجا قراره که آشپزخونه بشه. فعلا ساختش متوقف شده چون بارونی و نمیشه کار کرد. قراره که اینجا پنجره و شیشه بخوره. فعلا پلاستیک پیچش کردیم که بشه داخلش موند. الان میخوام اون همه شیری که خریدیم و تبدیل به پنیر کنم چون اضافه مونده و خراب میشه. این کار همیشه مامانم میکرد ولی دیگه الان هم خودم دیگه. بریم که برای اولین بار پنیر درست کنیم. اول باید شیر رو داغ کنیم.
باید نمک بریزیم. کمه فکر کنم داره میبنده، ولی خب حالا ببینیم چی میشه. بریم تو کارش. وای وای پنیره دیگه، چرا استرس داری؟ آفرین، نیاز به کمک دارن، واقعا نیاز به کمک دارن. او ریختم رفت. وای سر. ببین اگه من داغه. ببین مشکل اینه که من فکر کنم باید میذاشتم که این سرد شه، چون الان هیچ کارش نمیتونم بکنم. اینو باید ببندم و بذارم رو سبد، لگنو سنگین کنم بذارم روش تا آبش بره. ولی این انقدر داغه من الان نمیتونم اصلا بذار گره بزنم. اجازه بدید، اجازه بده. خب این الان ما میذاریم این زیر. خب اینو میذاریم روش، فشار ببین آبش الان همینجور تخلیه میشه. من الان تخلیه میکنم بهتون نشون میدم. طوفان شد. واقعا اونقدر سخت نبود، نمیدونم چرا انقدر کلی بازی در آوردم، ببخشید. فقط داغ بود، لزومی نداشت وقتی داغه بریزم فکر کنم. و خب اصلا نیازی نبود بریزم توی دستمال، میتونستم بریزم توی سبد و لگنه بذارم داخلش تا آبش بره. ولی باز نتیجه رضایت بخش بود. من فقط یه مقدار آبش رو نگه داشتم. اول از اینکه زود برداشتم، خیلی نداشتم خوش طاقت نداشتم، یه مقدار از آبش هم ریختم توی این ظرف و موند. ولی خب کل پنیر آب رو جذب کرد چون کلا خیلی هم خشک نشده بود. ولی خب خوب شد، حالت خامه‌ای و نرم داره و کلا بافتیه که من دوست دارم از پنیر. نمکش هم به اندازه شد، یعنی کلا طبق سلیقه خودم شدش. ولی آره با مزه است، حتما امتحان کنید این روش رو. حتما با خودم رو بردم. واقعا قشنگه، یعنی دارم دیوونه میشم.